خوش اومدید به آلاسکا، بزرگترین ایالت آمریکا که تقریبا اندازه ایرانه، یک کمی بزرگتر. احتمالاً تو ولاگ قبلی دیدین که با یک کشتی کروز اومدیم رسیدیم به آلاسکا از ونکوور کانادا. توی این ولاگ قراره که پایتخت آلاسکا، پایتخت سابق آلاسکا تو زمان سلطه روسا و همچنین یکی از مهمترین شهرهای آلاسکا که بعد از اکتشاف طلا خیلی رونق پیدا کرد، تمام اینا رو قراره توی این ویدیو ببینیم. با یه عالمه از نقاط و نکات مهم آلاسکا توی این ویدیو آشنا بشیم و ببینید که این ایالت اصلا چجوری اومد شد جزئی از آمریکا، چقدر سود داشت برای آمریکا. با هم دیگه توی این ویدیو ببینیم. بریم با هم دیگه این ایالت متفاوت با طبیعت فوق‌العاده زیبا که آدمو یاد سوئیس و نروژ میندازه آشنا بشیم. من نیکا هستم. من حسین. از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. بزن بریم. عجب طبیعتیه. و آلاسکا تبدیل میشه به یکی از بهترین معامله هایی که توی تاریخ انجام شده، چیزی که تا مدت ها بهش میگفتن حماقت استوارت. اینجا بزرگترین شهر قاره آمریکای شمالی از نظر مساحت ارضی. تو خود آمریکا اعتقاد داشتن که این یکی از احمقانه ترین معامله های آمریکا بوده. چه صحنه‌ای دیدیم. ولی الان احساس میکنم که آلاسکا حتی از هاوایی هم منحصر به فردتره. بالاخره رسیدیم به استاپ اولمون، داریم خارج میشیم، همه آماده شدیم. این دوربینمون هم انداختیم. آقا خدای فرق دوربین ما رو ببینید. هرچی الماس کوچیک‌تر همونقدر ارزشش بزرگتر و بیشتر. به به. الان برنامه‌مون با نوید و پروانه فرق داره. ما داریم برنامه مستمندان رو میریم بجا برنامه ما میریم شما بجاش اینا رفتن اینو پول دادن چیزای ارزون گرفتن بجاش اینجا گرونشون میرن. بچه‌ها قراره با هواپیمای آبی برن و برای ما هم میگیرن. بعد قراره ویدیو بگیریم بدیم بچه‌ها بذارن. حسین قراره پایینش بنویسه کردیتد بای اصلا دیس فامیلی. خلاصه از همینجا کردیت اون فیلمایی که از هواپیما قراره پخش بشه رو همینجا میدیم به این دو دوست عزیز. خدا با این فیلم نگیری. خب ما با دوستای عزیزمون امیر و مهسا و بعدی الازینا هم میان. الازینا قراره با ما باشن. این مستضعفین دوربین کوچولو هم دارن. به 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 به، چه هوایی، چه مناظری در بدو ورودمون به اولین مقصدمون توی آلاسکا. از همون ترمینال کروز یه دونه تاکسی بزرگ گرفتیم. به چطوری بچه‌ها؟ این تاکسی شد $75 که ما را از کروز برسونه به معروف ترین جاذبه اینجا، مندنهال گلیشیر، و بعدش هم میریم داونتاون رو میگردیم. الان تازه فهمیدیم که این شهر جونئو پایتخت ایالت آلاسکاست. اینجا یه جزیره وسط گوشه آلاسکا پایتخت ایالته، مثل ویکتوریا که پایتخت بریتیش کلمبیا است. پیاده شدیم زیر این بارون زیبا در این پارک فوق‌العاده سرسبز و رویایی و از همین لحظه چشممون باز شد به این گلیشیر مندنهال، یخچال طبیعی. اینجا قسمت‌های مختلف این طبیعت زیبا رو توضیح داده و روبرومون این یخچال طبیعی رو می‌بینیم. اون کرک هایی هم که هستش به خاطر اینه که این گلیشیر همش تکون میخوره و به خاطر همین تکونایی که هر سال میخوره این کرک ها روش به وجود اومده. مسیر پیاده رویمون رو شروع کردیم توی این جنگل‌های زیبای کنار این یخچال طبیعی. برسیم به یه چشم‌انداز و آبشار فوق‌العاده زیبا.
بعدش قشنگ و قشنگ‌تر میشه هرچی میریم جلوتر. رسیدیم به انتهای این مسیر هایک و عجب آبشاری، عجب آبشاری. چه سرعتی داره، وای چه فشاریه. عجب طبیعتیه، یعنی واقعا یکی از جالبترین تجربه های طبیعت گردیه که تجربه کردم و منی که اصلا اهل سرما نیستم و همیشه دوست دارم تو زمانهای خوش‌آب و هوا و جاهای خوش‌آب و هوا بریم، این سرمای ملایمی که اینجا داریم تجربه میکنیم توی این طبیعت، توی این فضا واقعا داره بهم میچسبه. اصلا این سرما و این طبیعت ترکیبش یک آدرنالینی ترشح میکنه که تمام حواس آدم رو به وجد میاره. برگشتیم ویزیتور سنتر. اینجا از طبقه بالاش چه ویویی داره. اینجا نوشته که 90 سال پیش تو همین نقطه‌ای که الان وایسادیم میتونستی این یخچاله رو دست بزنی، ولی الان 1.6 کیلومتر اونورتره و همینجوری داره عقب نشینی میکنه. تو همین ویزیتور سنتر یه بخشی داره به اسم جنگل سالمون. این از این خرساست که میان تو آب سالمون میگیرن میخورن. امیدوارم اصلش هم ببینیم این صحنه رو توی این سفر. اینجا الان ماکت این یخچال رو میبینیم و نوشته که این یخچال‌ها خب همیشه در حال حرکتن. این تصویری از بالای این یخچال است که از روبرو داریم پایینش رو می‌بینیم. اینجا توضیح داده که چجوری این وسط شکل گرفته. این یخچال‌ها کلاً وقتی حرکت میکنن زمین رو رنده میکنن و یه مش سنگ و اینا به خودشون میگیرن میکشن. وقتی که دو قسمت مختلفش از دو طرف میان به هم میرسن یا این سنگاشون اینجا میاد با هم دیگه برخورد میکنه و یه تیکه سطح سنگی جالب وسطش شکل میده. و کلن هم این یخچالا حالا همزمان هم دارن آب میشن هم دارن به سمت جلو حرکت میکنن. حالا اگه سرعت حرکتش از سرعت آب شدنش بیشتر باشه میان به سمت روبرو، اگه نه عقب نشینی میکنن به سمت عقب و اینا دائما در حال جلو رفتن و عقب نشینی هن. ما الان توی این نقطه ایم، چیزی که میبینیم فقط همین یه تیکه است ولی این یخچال خیلی گسترده تره. با همین تاکسیه که رفته بودیم برگشتیم مرکز شهر جونو و اول از همه اومدیم این ساختمون فرماندهی ایالت. همونطور که گفتیم جونو پایتخت ایالت آلاسکاست و دلیلش این بوده که اون زمان اول سیتکار به عنوان پایتخت انتخاب کردن سال 1867 که از روسیه خریدنش، ولی بعدن اینجا یه سری معدن طلا کشف شد، خیلی رونق پیدا کرد و از نظر اقتصادی رشد کرد و اومدن اینجا رو کردن پایتخت. و همچنین اون موقع راه اصلی حمل و نقل به آلاسکا از طریق آب بوده. به خاطر این شهر جونو که دسترسی بهتری به بقیه ایالت‌های آمریکا داشته موقعیت بهتری داشته که بشه ساختار سیاسی اون موقع آمریکا رو از اینجا پشتیبانی کنه. خلاصه دیگه همین دلیل تاریخی اینجا رو میکنه پایتخت و دیگه از همون موقع میمونه. با اون که الان خب آنکوراژ شهر خیلی بزرگتر و از نظر اقتصادی مهمتریه، اینجا همچنان پایتخت سیاسی. این شخص ویلیام سوورد سیاستمداریه که نقش کلیدی داشته توی این معامله‌ای که بین آمریکا و روسیه
انجام شد که این منطقه رو از روسیه خریدن و شد یکی از ایالت‌های آمریکا. به خاطر همین اینجا مجسمه‌شو گذاشتن بزرگ جلوی ساختمان کپیتول. بچه واقعا شهر زیباییه برای قدم زدن. آمینی چه وایبی داره، چه کوههایی داره. آدمو یاد سوئیس میندازه نه؟ نیکا تو یاد سوئیس نمیافتی؟ اینجوری شهر با خونه‌های خوشگل رنگی و کوه سرسبز بالاش. چه حال و هوای خوبی داره اینجا. خیلی جذابه. این قسمت کلی فودتراک‌های مختلف داره که هم میشه آبجو ازشون گرفت، هم کرپ، هم غذاهای مختلف و وقت کنار این آتیشا نشست و خورد. اومدیم از بارش دوتا آبجو گرفتیم. سلامتی. حالا اومدم این بر برای نیکا یه دونه کرپ بگیرم. این چه چیز باحالی اینجا داره درست کنه. Are you filming? Yeah. Wow, this looks nice. You got the banana Nutella, right? Yeah. Maybe one more of these and then yours. کرپ سلمون درست میکنه. خیلی چیز جدیدیه. انقدر آلاسکا سلموناش معروفه که حتی تو کرپش هم دیگه سلمون میذارن. طبق معمول من چیزای شکلاتی و شیرینی میگیرم سفارش میدم واسه بیر و الکل و اینا. بیر و الکل و اینا چیه؟ ما صبح تا حالا داریم تو هوای به این خوبی قدم میزنیم و لذت میبریم. یه آبجو واقعا میچسبید دیگه تو این شهر. واقعا یک کرپ نوتلا بنانا میچسبید. شما بگین کدومش بیشتر میچسبید؟ نوتلا. وایسا اول اونجا رو ببینین بعد نظر بدین. حالا قبول دارین آبجو بیشتر میچسبید یا؟ فقط نوتلا و موزی. میشه جون. میخوام بریم یکی از مغازه‌های بومیای آلاسکا رو ببینیم که قبل از اینکه روسا و آمریکایی‌ها و اینا بیان اینجا، این بومیا اینجا زندگی میکردن و یه سری نقاط تجارت داشتن و الان قدیمی ترینش که هنوز داره به یه شکل دیگه ای استفاده میشه، در واقع قدیمی ترین توی این منطقه از آلاسکاست که میخوایم بریم با هم داخلش رو یکم ببینیم. نگاه کن بچه‌ها اومدن مرکز شهر. باورم نمیشه به هم رسیدیم. بچه‌ها خوش گذشت؟ چطور بود؟ خیلی خوب. تا نزدیک گلیشیر بردتون؟ قشنگ این هواپیما رفت بالای گلیشیر که میتونستی ببینی. بعد یه دونه لاج داشت که توی اون لاجه یه دونه خونه مانند بود دیگه. سمن گریل سمن بود. روبروی این لاجه دقیقاً روبروی یه دونه گلیشیر بود. ببینید این یک گروه به اسم کینگ سمنه که بهترین ویو غذاخوری گرفتن بر خودشون. ما هم جامون اونجاست. خرسیه که پخش زمین شده.
یه مغازه دیگه میشیم. کلا همه مغازه‌هاشون با یه دونه از این حیوانای بنده خدا شروع شده. این بدبختا رو گرفتن، خوش کردن، گذاشتن سردر مغازه‌هاشون. قیمت ها هم زیاده در کل، یعنی هرچی من میبینم بر حد مجسمه کوچیک سنگی $96 و چیزای مختلف. این نگاه کن، این یه دونه گردنبند سنگیه $39. و خب حالا این چیزی نیست، یه سری مجسمه انقدی بودش $96 و $150 و اینجا واقعا چیزای خوشگلی داره و همش با فر و چرم واقعیه، برای همین کلا قیمتش هم زیاده، ولی در کل کارهای خیلی شیک و قشنگی داره. یکی $1500. اینم بگم که اگه خواستین اینجا سوغاتی بگیرین حتما برین این شرت کامپانی آلاسکا، به خاطر اینکه قیمتاش نسبت به تمام این سوغاتی فروشیایی که دیدیم بهتر بود. تقریبا همه چی هم داره دیگه. مثلا کلاهاش $5 بود، در حالی که جاهای دیگه مثلا $15 بود همین کلاها. این لیوانای شاتی که ما جاهای دیگه دیدیم $12، اینجا از $3 شروع میشه تا دیگه نهایتاً $6. خیلی حس و حال خوبی داره قدم زدن تو این خیابونا. بعدم این منظره های کوهاش و اینا قشنگ آدمو یاد سوئیس میندازه. بعد کل شهر همین یه دونه خیابونه، حالا 2 تا خیابون موازیش هم هست و خیلی کوچولوئه. 30,000 نفر هم بیشتر جمعیت نداره. پایتخت ایالت آلاسکا، بزرگترین ایالت آمریکا، پایتختش 30,000 نفر جمعیت داره و گفتم که هم اندازه ایران تقریبا، حتی یکم هم بزرگتر، ولی کل ایالت فقط 700,000 نفر جمعیت داره. واه اینجا چقدر خوشگله بچه‌ها، بپریم یه عکس گروهی هم اینجا بگیریم. این صحنه‌ای که می‌بینید یکی از این تراماست که مثل حالت تلکابینه ولی بهش میگن ترام. میره اون بالا، از اون بالا یه منظره قشنگی از شهر میشه دید. رای نیاورد که بریم ولی مثل اینکه بچه‌ها الان دارن بررسی میکنن. قیمتش نفری $60. بعدم یهو مثلا 50 نفر توی یه دونه تلکابین میفرسته بالا. آره حسابی میکنه. ولی خب به هر حال اگرم نریم بالا تصاویرشو برای شما میذاریم که ببینید. یه سری بچه‌ها تنبلی کردن میخوان با شاتل برگردن. بابا کشتیمون همون اونجاست دیگه، مگه چقدر راهه؟ عجب طبیعتیه واقعا. چطور بچه‌ها دلشون اومد با ماشین برن؟ بهترین منظره از کشتیمون رو دارم میبینم برای اولین بار از این فاصله. برگشتیم به کشتی و دوباره وقت بخوره. چه منظره‌ای هم پیدا کردیم برامون گذاشته. آره به این سری دیگه کنار آب گذاشتمون. طبقه 2 کنار آب. ویو 2 تا کروز. الان مراسم رقص پدرها و دختراست. همه پدر دخترای کشتی اومدن اینجا با هم میرقصن. از تمام سن‌های مختلف. رسیدیم به دومین توقفگاهمون توی این کروز. اینجا اسمش هست آیسی استریت پوینت، یعنی تنگه یخبندون و یه سری از برنامه‌ها رو اینجا خواهیم داشت. نزدیک یه شهریه به اسم هابرت که بعداً می‌خوایم بریم داونتاونش رو ببینیم و یه برنامه نهنگبینی هم امروز داریم. صبح بخیر دوستان، صبح بخیر، صبح بخیر. چطورین؟ آماده این واسه یه روز پر ماجرای دیگه؟ ژاکتمو به رنگ زیبای نهنگ اورکا پوشیدم که دیگه امیدوارم ببینیمش. نهنگ قاتل. نهنگ قاتل یا دلفین اورکا.
اینم از اسم این اسکله آیسی استریت پوینت. بالاخره یه چیز مجانی توی آمریکا پیدا شد. 4 دقیقه روی این تلکابینه میتونیم مجانی سوارشون بشیم بریم یه جای دیگه. احتمالاً اونجایی که میریم همه چی پولیه، بعد مجبوری که بخریشون. مجبوری بخری. آره. ها برگشتش پولیه راستی. واو ببین چی پیدا کردیم. یک عدد عقاب. کچل نیست. اسمش عقاب کچله دیگه. آره. ولی این یکی کچل نیست. این تقویت کننده زده. عقاب. اوه نگاش کن چقدر خوشگله. توقف دوممون توی این کروز شهر نقلی هوناه که بخشی از یه جزیره بزرگ، 5مین بزرگترین جزیره آمریکاست، ولی خیلی سکنه کم داره. اینجا فقط 1000 نفر زندگی میکنن توی این شهر. کل آلاسکا هم کلا جمعیتش خیلی کمه به نسبت مساحتش و همونطور که گفتیم تقریبا اندازه ایران، یک کم هم بزرگتر، ولی جزء کم جمعیت ترین ایالت‌های آمریکاست. چون که اینجا یکی از جاهاییه که محلیاش هنوز اکثرا بومی هستن و نژاد بومی دارن. خواستم یکم راجع به آلاسکا توضیح بدم و با هم دیگه بیشتر راجع به این ایالت یاد بگیریم. اول از همه بگم که بومیای آلاسکا در واقع همون اسکیموها هستن که البته امروزه این کلمه اسکیمو زیاد استفاده نمیشه، من فقط استفاده کردم که بدونین کیا رو میگم. منتها خودشون کلمه اینتویت رو ترجمه میدن. دلیلش هم اینه که میگه این کلمه اسکیمو رو استعمارگرای اروپایی بهشون غالب کردن و اسمی نبوده که خودشون انتخاب کنن، به خاطر همین دوست ندارن استفاده بشه. واژه اینتویت رو بیشتر قبول دارن. این افراد حدود 20000 سال پیش از شرق آسیا، اون زمانی که عصر یخبندان بود و اینا به هم دیگه وصل بودن، از یه سری مسیرهای زمینی اومدن رسیدن به شمال آلاسکا، شمال کانادا و به تدریج پخش شدن. از همینجا اومدن رفتن تا آمریکای جنوبی، آمریکای مرکزی، یعنی تمام بومیایی که تو قاره آمریکا می‌بینین یه زمانی از این مسیر به هم پیوسته از شرق آسیا اومدن رسیدن به اینجا، به مرور زمان پخش شدن و تبدیل شدن به بومیای قاره آمریکا که دیگه هر کدوم اومدن طایفه‌های مختلف تشکیل دادن، قبیله‌های مختلف تشکیل دادن، رفتن تا مکزیک و پرو، اونجاها تمدن‌های خیلی خفنی تشکیل شد و همه چی از همینجا شروع شد. اونایشون که موندن توی این ناحیه شدن همین اینتویتا که قرن‌ها به عنوان اسکیمو شناخته میشن و امروزه دیگه این کلمه داره از دایره لغات رسمی حذف میشه. تمام افسانه‌هایی که امروزه از باورهای قدیمیشون وجود داره تمامش دهن به دهن شده و حسابی تغییر کرده توی قرن‌ها. یکی از مهمترین افسانه‌هایی که دارن میگن که کل دنیا به شکلی که امروز میشناسیمش از طریق یه دونه ریون، یه آدم شبیه پرنده که اومده از یه سری موجودات دیگه‌ای که داشتن خورشید و ستاره‌ها و نمیدونم ماه و همه چی رو برای خودشون نگه داشته بودن و نمیذاشتن که اینا بیاد برسه به دنیا. اینا رو توی صندوق نگه داشته بودن. این ریونه می‌خواسته اینو بیاد با همه به اشتراک بذاره و میاد یه جوری با دوز و کلک اینو از اینا میگیره و آزادش میکنه که کل دنیا بتونن استفاده کنن و به این شکل دنیای امروزی تشکیل میشه. یه نمایش توی این شهر هست که قراره بریم رقص محلیشون رو ببینیم و همچنین افسانه قدیمی بومیای آلاسکا رو به تصویر ببینیم. تا قرن 18 همین اینتویتا تنها کسایی بودن که اینجا زندگی میکردن تا اینکه روسیه میاد اینجا رو میگیره ازشون و بعد از اون یه قرن بعدش تو قرن 19 آمریکا میاد و از طریق یه سیاستمدار خیلی معروفی به اسم سوورد 7.2 میلیون دلار اینجا رو از روسیه میخره که به ارزش دلار امروزی تقریبا معادل 150 میلیون دلار امروزیه و روسیه هم میفروشتش به خاطر اینکه اون موقع اعتقاد داشته که آلاسکا اصلا براش سودی نداره، درآمدی ازش نداره، نگهداری ازش سخته، محافظت ازش خیلی سخته، به خاطر همین آلاسکا میدتش میره. و حتی تو خود آمریکا اعتقاد داشتن که این یکی از احمقانه ترین معامله های آمریکا بوده و به اصطلاح به این معامله میگفتن حماقت سوورد. تا زمانی که شروع میکنن اینجا طلا کشف میکنن، نفت کشف میکنن و کلی معادن دیگه و آلاسکا تبدیل میشه به یکی از بهترین معامله هایی که توی تاریخ انجام شده، چیزی که تا مدت ها بهش میگفتن حماقت سوورد. و تا همین الانش بیش از 100 برابر سرمایه‌ای که آمریکا گذاشته برای خریدن اینجا بهش برگشته و این بازگشت سرمایه همچنان ادامه داره و تا نسل‌ها و قرن‌ها
ادامه خواهد داشت. تا قبل از اینکه آمریکا اینجا رو از آلاسکا بخره اینا هیچ خط نوشتاری نداشتن و میگن که حتی تا اواخر قرن 20 هم خیلی جاها خط نوشتاری نیامده بوده. یکی از محلی‌ها الان داشت به ما میگفتش که تا سال 1970 خورده‌ای توی این شهر هونا خط نوشتاری وجود نداشته. همونطور که گفتم این بومیا که از شرق آسیا اومدن اینجا حدود 20000 سال پیش و پخش شدن، اونایی که موندن توی این ناحیه از آلاسکا حدوداً 1000 سال بعد از میلاد مسیح اومدن پخش شدن توی شمال کانادا و حتی رسیدن تا گرینلند و به خاطر همینه که بومیای شمال کانادا، آلاسکا و گرینلند همشون از یه نسل میان. یعنی این توییتا توی گرینلند الان هستن، توی کانادا هستن، توی آلاسکا هم هستن. تمام این بومیا مربوط میشن به اون افرادی که اومدن و توی این ناحیه‌های قطبی موندن، تونستن وفق پیدا کنن و اینجا بمونن. و این خیلی جالبه که گرینلند که وقتی نقشه جهانی رو نگاه می‌کنی به نظر میاد که خیلی دور از آلاسکا، در واقع خیلی به هم نزدیکن وقتی که به گرد بودن زمین فکر کنی و بومیاشون همه از یه نژادن. اوایلش وقتی که آمریکا اینجا رو می‌خره، اینجا ایالت نبوده، حتی واحد پول رسمی آمریکا رو نداشته. بهشون یه مدل سکه میدن که حالت کوپن داشته و به عنوان ارز گذار اینجا استفاده میشه که توی موزه همین شهر میتونیم ببینیم این ارزهای قدیمی رو. طول میکشه تا بتونه جایگاه خودش رو به عنوان بخش همگنی از بقیه آمریکا به دست بیاره و تو سال 1958 بالاخره اینجا تبدیل میشه به یه ایالت 49 آمریکا میشه و 8 ماه بعدش که هاوایی هم میشه یه ایالت، 50 تا ایالت آمریکا تکمیل میشه. یعنی اینجا یکی مونده به آخرین ایالت آمریکا بوده. و نکته آخری هم که میخواستم بگم اینه که آلاسکا در کنار هاوایی یکی از جاهایی بوده که ژاپن بهش حمله میکنه توی جنگ جهانی دوم و ژاپن حتی یه بخشی از آلاسکا رو هم تصرف میکنه و میگن که تنها قسمتی از خاک آمریکا که تو جنگ جهانی دوم تصرف شده بوده توی ایالت آلاسکا بوده که خب بعدن آمریکا میره و پسش میگیره و دیگه همونطور که میدونیم ژاپن رو توی جنگ جهانی دوم شکست میده. وایب باحالی داره اینجا. اینا هم یه اکسکرژن کشتی آورده اینجا، داره براشون خرچنگ و سالمن و اینا درست میکنه کنار این طبیعت بزنن به بدن. نگاه کنین چی پیدا کردم همینجا وسط ساحل، یه ستاره دریایی کوچولو. حتی زنده هم هستش، الان میندازمش توی آب. ولی ببینید چقدر خوشگله. 2 تا از شاخکاش زده بیرون، مثلا میزنم میره تو. وای خدا خیلی نانازیه. اینجا یه موزه آلاسکاییه که جنبه‌های مختلف آلاسکا که براشون اهمیت داره رو به شکل‌های مختلف نمایش گذاشته. اینجا دستگاه آماده کردن سالمونا هست که البته مراحل مختلف داره. تا اون طرف همینجوری دستگاه مختلف و مراحل مختلفش رو میتونیم ببینیم. اینجا من تازه فهمیدم که سالمون چقدر انواع مختلف با قیافه های کاملا متفاوت داره و این سالمونایی هست که تازه توی آلاسکا هن. دیگه سالمونای نروژ و جای دیگه هم که جای خودشونو دارن. این چی بود؟ چرا اینا رو این ماکت های کله چی میگه گذاشتن؟ آره این قسمت سالمونا رو قاچ میکنن، آماده میکنن واسه مرحله بعدی. این دستگاه گیوتین سالموناست. ماهی‌ها رو همجوری ازش رد میکنن، تق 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 سراشونو میزنه اینجا با این گیوتین و میره مرحله بعد. این یکی برای قاچ کردن ماهی‌ها به قطعه‌های مساویه که بعد گوشتشو برن به صورت قاچ شده بفروشن. تو مرحله قبلی آمادهش کردن برای کنسرو، اینجا میان وزنش میکنن که مطمئن باشن عدالت رعایت شده و در نهایت دیگه یه جایی میاد و کنسرو میشه دیگه. و این قوطی‌ها رو همه رو میذارن این توی این اجاقه پخته میشه. اینجا برندهای مختلف و کارخونه‌های مختلف تولید سالمون آلاسکا رو میتونیم ببینیم.
اون اوایل که آمریکا آلاسکا رو میخره، آلاسکا هنوز ارز محلی خودش رو نداشته و اکثر معامله ها کالا به کالا بوده یا حتی بعضی وقتا با ارزهای کشورهای دیگه و اون اوایل میان این کوپونا رو، البته نه به این اندازه اگزاجره شده شه، یه کوپونایی به این شکل به عنوان واحد ارز گذار بهشون میدن تا زمانی که دیگه ارز رسمی آمریکا آروم آروم توی خود آلاسکا هم مرسوم میشه. و این هم سکه های اوریجینال که اینجا توی این موزه گذاشتن که بتونیم ببینیم. اینجا یه دوربین زیردریایی عهد عتیق رو میبینیم. برای زمان خودش تکنولوژی خیلی جالبی بوده، باهاش میتونستن فعالیت‌های زیر آب رو ببینن که بتونن ماهیگیری کنن و اینم یه اهرمیه که باهاش بتونن در کشیدن ماهیا کمک کنه. بریم این گوندولای بالا. گاندولاهای مجانی ببینیم آیا واقعا تا آخرش مجانی هم ما رو برمیگردونن یا نه. میبرنمون اون بالا، میگن راه برگشتتون اینه که $200 بدیم با زیپ لاین بیاریم. سوار این تلکابینای مجانی شدیم، 4 دقیقه روی ایناییم تا برسیم به مقصد بعدیمون. میرسیم به کجا؟ شهره؟ نه میرسیم اونور. اونور یه اسکله دیگه است. بیشتر از 4 دقیقه شد که چه نقشه‌ای برامون داره. الان که بریم الان میخوان بگن خب 4 دقیقه اول مجانی بود، 5 دقیقه دوم نفری $200. اینجا از این تلکابین قرمزه این یکی پولیه دیگه. بخوایم بالاتر بریم. همین الان اعلام تلکابین پولیشون بره. آخر این تلکابینه میرسه دوباره به یه اسکله دیگه. یه سری از کروزا میان اینجا پارک میکنن. الان یه کشتی دیگه اینجاست. این تلکابینه در واقع یه حمل و نقل مجانی بین 2 تا اسکله است. حالا ما این دفعه مسیر برگشت رو از طریق هایک میریم که برگردیم اونجایی که بودیم. ولی اینم اومده امروز از این ژاکت‌های خوشگل آیسی تو اسپری گرفته اسکله به خاطر اینکه مال خودش رو جا گذاشته توی ژاکت. میگه 3 تا ژاکت توی کشی داره، 10 تا هم تو خونه داره، چون جا گذاشته ما بعد $100 میدادیم اینو بخریم. الان این رنگو نداشتم. If you add up all these mistakes, you can send a kid to college. میگه اگه تمام اشتباههای ایشون رو بذاری رو هم یه بچه رو میتونی بفرستی دانشگاه. فرنا صبح که ما رفته بودیم داشتیم رقص محلی میدیدیم، تو داشتی چیکار میکردی؟ من اومدم اینجا برای زیپ رایدر که میگن بزرگترین largest zip rider in the world. حالا دیگه راست دروغش با خودش نه بابا. خب ولی خب خیلی جالب بود دیگه، هیجان انگیز بود. خیلی میبرنت بالا با 2 تا تلکابین، بعد دیگه از اونجا تو 90 ثانیه شوت میشی پایین. فیلماش هم قراره بهمون بده براتون بذاریم. همون تلکابین قرمزه که الان آخر اینجا دیدیم اون میبردت بالا اول اونجا. با تلکابین سبز میای، بعد عوض میکنی تلکابین قرمز رو میبره بالا بالاترین نقطهش فکر میکنم که از اونجا با زیپ رایدر میای پایین. بسیار عالی. دمت گرم که این فیلمو برامون گرفتی. برای شما گرفتم. دست در نکنه. حالا داریم با این دستبندامون میریم برای اکسکرژن امروزمون.
میریم برای نهنگ بینی به امید دیدن نهنگ. و نهنگای قاتل. هر هشتامون نشستیم جای پروانه اینا خالی، اونا لاکچری بازن رفتن با اکسکرشن کروز یکم بیشتر پول بدن. ولی همونه هیچ فرقی نمیکنه. اونا اکسکرشن طبقه اشرافی رو گرفتن. به به. ولی این اورکا نیست، این وال معمولیه. آره دیگه اینایی که توف میکنن که خب والن. چقدر نزدیکه. وای واو عجب چیزی دیدیم. وای چه صحنه‌ای دیدیم. حالا اومدیم توی محل زندگی این سمورای دریایی. ببین چقدر خوشگلن، صورتشون پشمالوه. My father happens to be the clan leader. So everyone has, you know, they got their recipe from their auntie or their grandma. خانومه خودش نیتیوه، باباشم رئیس کلن بوده، واسه همین یه سری داستانای جالب راجع به این شهر داره. یه بارم آتیش گرفته. تورمون تموم شد و برگشتیم به شهر هونا. همین شهریه که نزدیک اسکله است که کشتیمون اومده. مقصد بعدی اینه که بریم داونتاون این شهر نقلی هونا رو بگردیم که کلاً 1000 نفر بیشتر جمعیت نداره. از قدیم قبیله بوده اینجا، حالت قبیله‌ای زندگی می‌کردن. الان هم هنوز طایفه دارن. از یه طایفه فقط با طایفه دیگه‌ای میشه ازدواج کرد که اینجوری با وجود جمعیت کمش بتونن مشکلات زاد و ولد خانوادگی رو از بین ببرن. این رستوران ریویوش 5 ستاره. رستوران که چه عرض کنم، یه فودتراک از 200 تا ریویو 5 ستاره داره. همه بهش خیلی ریویو خوب دارن. ماهیای تازه هم داره. برای همین الان می‌خوایم یکی از فیش تاکوهاشو بگیریم. حلیبات. فودتراک رو نرفتیم دیگه، گفتیم بیایم تو رستوران بشینیم گرم و نرم‌تر باشه. اینم فیش تاکوهای ما. این یکی هالیبوت. اینم تاکوی سالمون. اینم فضای رستوران. بچه‌ها منتظر غذا. So I grew up in this village. This is called Elfin Cove. Alright. This is 40 miles on the other side of the island. Okay. I'm 11 in that picture. Wow. Nice. These are timber huskies. We use those to drag logs. My grandpa had the sawmill and the ship right here. I grew up on this boat. This is my dad's old boat here. Wow. Then I went in the military at 17, so I'm old army guy. Wow. But chipping ice was one of the chores. At 18 below, the salt water freezes. This is what the bears look like. That was shot about 8 miles from where you're standing. Wow. Did you eat the bears after hunting? No. I don't like to eat the bears because, you know, I hate to say it, but they kind of taste like rotten fish to me. You know what I mean? I'd rather eat king crab legs than bear. You know what I mean? This is what I looked like when I was a young lieutenant. Oh, wow. And this is my baby girl. That's her senior photograph.
Nice. She's at Fort Bliss right now. And you said you're a seventh generation? Yes. So what does that mean exactly? 7 generations ago, my original ancestor moved from Norway to Alaska. Oh, When okay. Russia owned us, they brought a lot of Norwegians, Danes, and Finns. Well, they're looking for, excuse the language, but basically they're looking for Vikings. People that can build and fish these kind of boats didn't come from Paris and Berlin. Yeah. You know what I mean? They needed Norse people to do that sort of thing. Yeah. Right down the coast, there's a town called Little Petersburg. After World War II, they packed up a whole town and moved it over here. Oh yeah, I've heard Churches, of it. everything. You know what I'm saying? Nice. Very common here. Alaska's the only state in America that people fought on both sides of World War II. When Russia invaded Finland, a lot of people from Alaska went back to fight for Norway and Finland against Russia. And then a few years later, America was in the war, then everybody was on America's side. By the end of the war, everybody had switched over to the American side, including Finland, the country of Finland. Alaskans are uniquely scared of communism because we were part of Russia. During the Cold War, it was hard on a lot of families. My uncle's from Nome, and they were always people smuggling from Russia over to Alaska to get out of Russia. So is that why it's like a very Republican state? Yeah, I guess by national standards, you would say we're kind of conservative Republican, but in Alaska, there's like 3 Republican parties, there's 3 Democrat parties, we have a Veterans Party, we have a Green Party, so it's really hard to get in charge of the government without a coalition of 2 or 3 groups. Yeah. So there's a lot more compromise here than, say, some of the other states. I see. But, you know, Alaska's got weird laws, especially in the villages as far as America's concerned. We have property rights. Like in my village, you actually own the mineral rights, the water rights, the airspace. It's not, we don't have property tax out here. You know what I'm saying? We pay our tax when we purchase things. We don't have to pay it every year. Interesting. So, not right or wrong, I'm just saying it evolved differently. Yeah. Alaska's the only state in the Union that our state government was modeled after the country of Norway. That's why we have a permanent fund. Norway has a permanent fund. Weird Scandinavian twist to our legal system here. You know what I'm saying? Yeah. But that's who our ancestors were. So in '59, when we became a state, most of the lawyers were of Norwegian descent, so that's what they knew. When I first went to college in the lower 48, I didn't understand the law down there. It was quite different to me. Well, for example, I didn't understand that people could just walk on my property. I bought a house in Oklahoma, and the city guy came onto my property and told me I needed a building permit. And I was just replacing stairs on my porch. And it was kind of funny now, but at the time, I thought he was trying to steal from me, so I tied him down and I called the sheriff. I called the sheriff, and the sheriff was like, dude, you just can't do that. That guy works for the city, and you have to have a building permit. So I had to go to court, and the judge told me, he says, that I have to have a building permit to build, and then if I don't pay my taxes in 3 years, the county owns my property. So I'm like, that's some real communist shit right there. I mean, I'm just saying, I don't really own the property I paid for. I'm just kind of renting it from the county. I'd never heard of that. I grew up in this little village where my land's my land and you're on it, you know, kind of thing. It was just, so the judge was very kind. He says, while you're here, you should take some legal classes. I minored in law. This is a great place to raise kids. You know, a lot of my friends in the military were like, why'd you come back home to raise your family? Well, I'm on an island where the #1 crime rate here is fishing out of season. I don't have to worry about drug dealers and weird. We're not arguing over which bathroom to use at the school, you know what I mean? هم کلیسای شهر هونا تنها ساختمونی بوده که توی اون آتش سوزی که اون خانومه داشت تعریف میکرد سالم مونده. مسیرش هم مثلا مسیر منطقی نداره، از لای گل و گیاه باید بری بهش برسی.
بعد دیسکانتش رو ببین چیه نوشته buy any 2 drinks and pay for both of them. اگه تو تا درینک هم بگیری باید برای هر دوش پول بدی. این درخت رو نگاه کنین، میوه شبیه توته ولی وقتی که نزدیک میشی میبینی که در واقع کاجه، یه کاجای خیلی ریزه که شبیه توته. تا حالا همچین چیزی ندیدم. اگه کسی میدونه اسم این میوه و درخت چیه تو کامنت ها بنویسه. از مرکز شهر پیاده برگشتیم این ایستگاه کروزا که برگردیم کشتی کروزمون. یه نکته خیلی جالب اینه که این پورتی که الان تبدیل شده به ایستگاه کشتی‌های کروز قبلا بزرگترین تولیدی سالمون توی کل آمریکا بوده. از سال 1930 درش تخته میشه، یعنی یه مدتی اینجا خیلی پررونق بوده، سالمون تولید میکردن، به خاطر همینم تو موزه‌اش انقدر تمرکز زیادی روی تولید سالمون بود. از سال 1930 دیگه از رونق میفته، حالا به هر دلیلی که یکی از دلایلی که متوجه شدن این بود که انقدر دیگه زیادی سالمونا رو اینجا شکار کرده بودن که برای کل کشور سالمون در بیارن، دیگه نمیتونستن با همون ظرفیت سالمون تولید کنن. بعد مدتی اینجا تبدیل میشه به پورت کشتی‌های کروز و صنعت توریسم جای صنعت سالمون رو توی این شهر میگیره. و الان 1/4 شهر 25% جمعیت شهر توی همین پورت کشتی‌های کروز دارن کار میکنن. خیلی عدد عجیبیه ها. 25% جمعیت شهر اینجا به خاطر اینکه هیچ راه زمینی از جاهای دیگه آلاسکا نداره، یا باید از راه آبی برن شهرهای دیگه، یا یه فرودگاه کوچولو اینجا داره که فقط هم هواپیماهای 9 نفره ازش بلند میشن و تنها مقصدش هم شهر جونو هست که قبل از این رفته بودیم، پایتخت ایالت. در واقع 9 نفر میتونه اینا رو از اینجا برسونه به نزدیکترین آبادی دیگه که شهر جونو هست. و الان محمد اشاره کرد که همین 9 نفری هم که این حمل میکنه 1% جمعیت شهره. یعنی با یه دونه هواپیمای 9 نفره که از اینجا بلند میشه میره میشینه توی شهر جونو، 1% جمعیت شهر داره جابجا میشه. اصلا این عددا برای آدمایی مثل ما که همیشه تو شهرهای بزرگ زندگی کردیم اصلا تو مخیلمون نمیگنجه که 1% جمعیت شهر با یه هواپیمای 9 نفره جابجا بشن، یا 25% جمعیت شهر توی یه دونه اسکله کار کنن. بعد از دیدن این نهنگای آلاسکا دیگه اومدیم کشتی شام رو خوردیم و مشغول بزن و رقص شدیم. اینجا دارن بهمون سالسا یاد میدن، یه خانم فیلیپینی داره بهمون یاد میده، کلی رقصیدیم دیگه. کم کم باید بریم آماده خواب بشیم، بریم ببینیم فردا چه خبره. توقف سوممون توی کروز آلاسکا شهر سیتکا هست. اینجا قدیمی ترین شهر آلاسکا به حساب میاد. 10,000 سال سکونت پیوسته توی این شهر بوده و این نقطه‌ای که الان توش وایسادیم بالای این تپه تاریخی ترین نقطه کل ایالت آلاسکا هست، به خاطر اینکه اینجا هم قلعه بومیا بوده زمانی که بومیا اینجا بودن، هم وقتی که روسیه میاد اینجا رو میگیره و تبدیلش میکنه به آمریکای روسی. اینجا پایتختش بوده، قصر خودشون اینجا میسازن. الان 3 ملکه‌ای که در واقع همسر فرمانداران روسی بودن اینجا روی این تابلو نوشته شده و همچنین این نقطه‌ای که الان وایسادیم جایی بوده که معامله روسیه و آمریکا توش شکل میگیره و این آلاسکا واگذار میشه به آمریکا. این شهر سیتکا کلی ویژگی‌های جالب داره، من جمله این که اینجا بزرگترین شهر قاره آمریکای شمالی از نظر مساحت ارضی، ولی فقط 8800 نفر اینجا زندگی میکنن با وجود مساحت خیلی بزرگش.
کل جاده‌ای که اینجا داره فقط 20 کیلومتره، با این حال بزرگترین شهره. دلیلی که اینجا 10,000 سال سکونت پیوسته توش وجود داشته اینه که اینجا آب و هوای معتدل‌تری داره به نسبت بقیه آلاسکا. اینجا با وجود اینکه انقدر شمال توی کره زمین، توی زمستون زیاد سرد نمیشه، هرچند که خب تابستون هم هنوز یه مقدار سرده. الان ما توی تابستون اومدیم و کاپشن و اینا تنمونه، یه سرمایه ملایم خیلی لذت بخشی داره و توی زمستون هم معمولا تا 4 درجه سانتیگراد بیشتر پایین نمیاد. اینجا در سال فقط چند بار برف میاد، با اون که توی ایالت آلاسکا هست همیشه هم بارونیه. اینجا بزرگترین جنگل بارونی غیر استوایی کل دنیا همینجا توی سیتکا هست. یه جورایی شهر اومدن وسط جنگل بارونی ساختن و یکی از آتشفشانای غیر فعال معروف این قاره هم اینجا هست که البته الان به خاطر هوای ملی خیلی دیده نمیشه. اولین کلیسای ارتدوکس کل قاره آمریکای شمالی هم توی این شهر بنا شده، یه کلیسای روسیه که به زودی میبینید توی این ویدیو. و همونطور که گفتم پایتخت سابق ایالت آلاسکا هم اینجا بوده که بعد از اینکه آمریکایی‌ها میگیرنش به شهر جونو منتقل میدن پایتختو که قبل از این توی این ولاگ دیدیمش. حالا بریم با هم دیگه این شهر سیتکا، قدیمی ترین شهر آلاسکا و تاریخی ترین شهر آلاسکا رو ببینیم. اینجا هم اسم 3 تا از مردایی که به این تپه مربوطن رو نوشته، چه از فرماندار روسیه چه 2 تا از آمریکاییایی که اینجا نقش داشتن بعد از اینکه آمریکا آلاسکا رو از روسیه خرید. عجب مناظری داره این تپه. رسیدیم به مرکز شهر سیتکا و میخوایم بریم پایتخت سابق آمریکای روسی رو بگردیم. به آلاسکا تو زمان سلطه روسیه میگفتن آمریکای روسی. اول از همه اومدیم کلیسای آرکانجل که کلیسای ارتدوکس روسیه این شهره و اولین کلیسای ارتدوکس کل قاره آمریکای شمالیه. دقیقا روبروش یه دونه کلیسای لوترنه، میریم این تو رو ببینیم. بعد یه دونه شالگردن بگیریم، بعد ببینیم اینجا دوباره چه چیزای مستحجنی گذاشتن، خیلی هم نرم. برش تازه برش گردونی چیزای بهتری هم میبینی. خیلی باحاله. دومش حسین جون برای تولد سال آینده انشالله میام از اینجا برات یه دونه کادو. تازه سوتیان هم داره، نگاه سوتیان شورت هم داره. الان اومدیم هیستوریک نشنال پارک سیتکا، پارک ملی تاریخیش که یادبودیه از تمام اتفاقایی که توی تاریخ اینجا افتاده، از زمانی که بومیا اینجا بودن تا بعدش که روسا اومدن و بعدش آمریکایی‌ها. اینجا یادبود تمام اون اتفاقاییه که در نهایت منجر شده به سیتکای امروزی. کلی از این ستونایی که بومیا اینجا می ساختن وجود داره که قراره راجع بهشون یاد بگیریم. اینا همشون داستانهایی که نسل به نسل از اجدادشون بهشون منتقل شده رو بازگو میکنه و همچنین المانایی از طبیعت. این ستونا سر تا سر این پارک دیده میشن و اینجا هم ویزیتور سنترشه که یه دونه تئاتر کوتاه داره، یه فیلم 12 دقیقه‌ای هست که یه خلاصه 2 دقیقه‌ای اینجاشو با ترجمه فارسی براتون میذارم که با هم دیگه بیشتر یاد بگیریم راجع به این پارک و تاریخ آلاسکا که یه بخشایشو قبلا بهش اشاره کردیم. بریم این فیلمو با هم دیگه ببینیم و بعد بریم توی این پارک تاریخی زیبا با هم دیگه قدم بزنیم.
توی این تئاتر داستان جنگ سیتکا یعنی جنگ بین روسا با بومیای این منطقه یعنی تیلینگیت ها رو نشون داد. اوایل قرن 19 شرکت روسی آمریکایی که شخصی به اسم بارانوف رئیسش بود میخواست پایگاه‌های تجاری خز رو توی سواحل جنوب شرقی آلاسکا گسترش بده. اینجا خونه تیلینگیت ها بود و اونا اصلا راضی نبودن که روسا بیان زمین و منابعشون رو بگیرن. سال 1802 تیلینگیت ها به پست روسی ها توی جزیره بارانوف حمله کردن، کلی رو کشتن و پایگاه رو با خاک یکسان کردن. بارانوف خودش موقع این حمله اینجا نبود و نتونست سریع واکنش بده. به خاطر همین فرار کرد و 2 سال بعد با کمک کشتی جنگی نوا و گروه بزرگی از شکارچی‌های آلیوت که خودشون بومی‌های یه جزیره استعمار شده دیگه بودن برگشت. این دفعه حدود 150 نفر بودن، ترکیبی از روس‌ها، آلیوت و ملوانای کشتی نوا. توی نبرد سیتکا سال 1804 روسا با توپخانه کشتی پایگاه اصلی تیلینگیت ها رو کوبیدن و بعد از چند روز جنگ سنگین تیلینگیت ها که مهمات و آذوقه‌شون تمام شده بود مجبور شدن عقب نشینی کنن. از اون به بعد روسا سیتکا رو گرفتن و کردنش مرکز اصلی حکومت استعماریشون توی آلاسکا و تیلینگیت ها تا 18 سال بعد از اون از منطقه تبعید شدن. اما 18 سال بعد سیاستشون عوض شد و به تیلینگیت ها اجازه دادن یه روستا غرب قلعه بنا کنن و کلیسای ارتدوکس هم براشون ساختن. اما همچنان بهشون اعتماد نداشتن و همیشه یه توپ به سمت روستاشون در حال آماده باش بود. این همون ریونه هست، همون کلاغه که تو افسانه هاشون دنیا رو به شکل امروزی به وجود آورده. دیروز داشت برامون دلقک بازی در می آورد. صداش هم اومد. میشنوی؟ صدای خود ریونه است. واقعا برام حس خیلی باحالی داره که توی این جنگل بارونی زیر یه بارون دلنشین توی بزرگترین جنگل بارونی معتدل دنیا بعد وسطش این همه ستونای تاریخی و بومی محلیای آلاسکا رو میتونیم ببینیم. کلا ترکیب خیلی قشنگیه و همینجوری در لابلای این درخت‌ها یه مدل دیگه از درخت ولی ساخته شده توسط انسان همینجوری در جای جای این جنگل دیده میشه. واقعا از این لحاظ خیلی خیلی جنگل خاصیه، علاوه بر این که بزرگترین جنگل غیر استوایی دنیاست. رسیدیم به فورت سایت این جنگل. اینجا میدون نبرد بین روسا و بومیا هست که توی ویدیو الان راجع بهش شنیدیم. سال 1802 بومیا حمله کردن و بارانوف و دار و دستش رو از اینجا بیرون کردن. 2 سال بعد بارانوف با لشکرهای جدیدی اومد برای انتقام جویی و همه محلی‌ها رو از شهر سیتکا بیرون کرد. تا مدت‌ها بومیا حتی اجازه نداشتن محل سکونتی اطراف شهر سیتکا داشته باشن، کاملا تحت سلطه روسیه بود، تا اینکه دیگه چند دهه بعد دوباره تونستن اجازه سکونت اینجا رو پیدا کنن و همه چیز از این محل نبرد شروع شد. اینجا هم نشون داده که تو همین میدون چجوری بومیا آماده بودن برای بازگشت روسا و دفاع از این شهر که البته آخرش هم موفق نمیشن دفاع کنن. چیه این؟ سالمن بریز. سالمن بری، چه باحال، توت سالمون. اینجا هم دوباره این داستان رو بازگو کرده به قید تصویر که این روسا یهو حمله کردن و اینجا رو پس گرفتن. از 1804 تا 1820 بومیا اصلا اجازه نداشتن اینجا زندگی کنن. پشت من حدود 10 تا عقاب بزرگ آمریکاییه و الان میخوایم بریم نزدیکشون. بریم. حمله نکنن بخورنمون. بکنم اینجا جزرومت که میشه اینجا پر ماهی میشه، میان اینجا ماهی ها رو میزنن. نظرت چیه این همه عقابی و یه جا دیدیم؟ خیلی ایالت جالبیه، یعنی هر جایی که میری یه جنبه ای از طبیعت رو میبینیم که ما رو جذب خودش میکنه، میریم غرق میشیم توی طبیعت و قشنگ لذت میبریم ازش. الان اینجا عقابا کنار آب با این پشت زمینه کوها و شهر زیبا قشنگ ما رو غرق در خودش کرد. دقیقا بالای این درختی که بچه‌ها زیرشن یک عدد عقاب رو میبینیم، کیسه خالی شده. نه 2 تا عقابه، یکی همون پشته. حواسش بچه هست، میخواد یکی منو امشب شکار کنه.
وای چه صحنه ای بود. مقصد بعدیمون توی سیدکا سانکچوئری خرساست، محل نجات خرسای آسیب دیده و اینجا ازشون نگهداری میکنن و بهشون یه فرصت دوباره برای زندگی میدن. یه فضایی شبیه زیستگاه خودشون براشون درست کردن اینجا که راحت باشن و زندگی خوبی داشته باشن. از اونجایی که توی آلاسکا خرس خیلی زیاده، تعدادشون از آدم‌ها هم بیشتره و یکی از جاذبه‌های اصلی حیات وحشش خرس دیدنه، اینجا جاییه که دیگه با اطمینان 100% میشه خرسا رو دید. آسیب مغزی دیده این یکی. اینجوری کلش یکی 10 دور میزنه دوباره میاد اینور، 10 دور میزنه دوباره برمیگرده. حالا بریم از بالای اون پله از تو هوای آزاد ببینیمشون، از پشت شیشه نبینیم. خوشگله. باور کن داره یوگا میکنه، یه کار یه مدیتیشن یه چیزی داره میکنه. اینجا یه بیوگرافی هم واسه هر کدوم از این خرسا نوشته. بین 16 تا 18 سالشونه و هر کدومشون یه جوری آسیب دیدن یا خانواده‌شون از دست دادن و بعدش توسط این مجموعه نجات پیدا کردن. توپ پیدا کردن، نگاه کن داره با توپش بازی میکنه. چه باحاله، دو دستی گرفته. پاشم آورد بالا. کجا؟ خیلی خوشگلی. واو پاشون چه جذاب. خرسای مشکیه که خیلی خرسای بیازار ترسویی هم هستن. آره از آدم ها خیلی میترسن. آره این مدل خرساست که اگه یه جای آدم ببینن به احتمال خیلی زیاد قرار نیست چیزی بشه. مگر اینکه این خرسا کنار بچه هاشون باشن، اون موقع دیگه خیلی خطرناکن. برگشتیم مرکز شهر سیدکا، بزرگترین شهر آمریکا که همه جاش به هم دیگه 5 دقیقه 10 دقیقه پیاده روی میتونی برسی و اینجا مغازه کنسرو سالمونه. واو اینجا اسموک سالمونش رو حتما باید امتحان بکنین چون خیلی متفاوته از سالمونای دیگه. ما هنوز امتحان نکردیم ولی دوستامون که تا الان 4 تاشون امتحان کردن خیلی تعریف کردن و گفتن واقعا متفاوته. حالا اینجا داره تن ماهی اسموک سالمون رو تن نه کنسرو، در واقع میشه سالمون دودی به فارسیش. $17 این تن داره فروش میره. تن نیست کنسرو. فروش میره. $15 $14 هم هست. یه دونه بگیریم ببینیم چه طعمیه. بگیریم. $17 کینگشه. این هم هستش اسموک سالمون حالت جرکیه به صورت خوش شده است. اینجا گوشت خشک آهو و سالمون و الک یه نوع گوزن و اینا همه رو اینجا میشه گرفت. یکی چیه؟ ریندیر. اوه ریندیرش چه خفنه. حالا اینجا میتونیم آزمایش کنیم این چیزای مختلفشو. King salmon jerky, salmon smoked
یکی از سوغاتیایی که اینجا خیلی معروفه، سوغاتیایی هستش که با آج فیل‌هایی که فسیل شدن درست شده. مثلا این کارا رو ببینید، بعد فوق‌العاده هم گرونه ها. مثلا یکی از این مجسمه‌های کوچولو رو من قیمت گرفتم، از $100 شروع قیمتیش بود. الان می‌خوام ببینم مثلا قیمت اینا چقدره. یه دونه از اینا رو نگاه کنین. این $115. آره. این بالا هم خیلی قشنگه. این بالا. این یکی $115. آخرین مقصدمون توی این شهر رو هم پشت سر بذاریم و برگردیم کشتی کروز. یه اتاق اینجا گذاشتن که بتونیم ماهی‌های مختلف رو لمس کنیم. قیمت ورودش هم برای هر عدد $15. برای بزرگسالان $15، بچه‌ها $5. چقدر حیوانای باحالی داره. چه حسی داره؟ خیلی چیز باحالیه ها. ببینم اسمش چیه؟ گرین سی انمونه. وای خیلی حس باحالی داره، مثل ژله میچسبه به دست آدم، یعنی انگار یه جورایی دستتو میگیره، وقتی میکشی کنار دستت جدا میشه، یه حالت ژله مانندی داره. اینا هم که توتیای دریایی هن که فوق‌العاده تیزه، اگه تو آب در حال شنا کردن بره تو پات که یه بار تو پای من رفته حسابی سوراخ میکنه. نگاه دست آدمو انگار میگیره قشنگ. یکی اسمش بود روز انمونه. It's a worm? Oh. You see that? Yeah. Wow. چقدر نرمه این یکی. چقدر باحاله، شبیه کدوئه که کرم زده باشه. خیلی موجود عجیبیه. کلی هم ستاره دریایی داره با نژادهای مختلف. همه اینا آبزیای آلاسکا هنو، آبزیای عجیب و غریب آلاسکا. دستتو میزنی بهش میچسبه بهت. یکی چیه؟ یکی هم میشه دسته؟ اینا بکنم همه رو میشه دسته. اینم باحاله. این ستاره دریاییه؟ چقدر عجیب. چه ستاره دریایی؟ توپل مپلیه. حلزونه هم دست بزن. کدوم؟ این هم هست. اینا خیارن، خیار دریایی هن. خیار دریایی تیغ داره. چقدر جالب. درسته یا نرمه؟ نرمه. اینا شبیه این گیاهای آدمخوارن که تو کارتونا و فیلمای افسانه‌ای هست، بهشون میگن ماربورو. اوه ستاره دریایی بزرگیه، خیلی چیز عجیبیه. چقدر این یکی نرمه پوستش، اصلا لیزه. واقعا این ستاره دریایی ها چقدر تنوع داشتن، من نمیدونستم. اینو نگاه کن، این یکی شبیه پتریک توی اسپانج باب. این حلزوناش چقدر باحاله. زیرش هم خیلی ببینید؟ نه. خیار دریایی. این حلزون دریایی ها خیلی خوشمزن، تو ویتنام خورده بودیم، کاش اینا رو هم میشد خورد. اینم خیلی باحاله، نگاه چه رنگ قرمزی داره، انگار رنگش کردن. وای چقدر نرمه. میبینی؟ چقدر قرمزش اصلا عین یاقوته. هم رنگ دستای منه. رفتش. اینا شبیه خرچنگ چیزه، پری دریاییه. خیلی خوشگله. آره چه باحاله، دست میزنی جمع میشه. آخه گلوله شد. اونم شبیه گیاهای آدمخواره، نگاه انگشتو داره میبله. برگشتیم محل ایستگاه‌های کشتی. اینجا یه سوغاتی فروشی و لباسای پشم حیوان فروشی گذاشتن. یه نکته متفاوت دیگه راجع به شهر سیتکا نسبت به بقیه پورت‌ها اینه که توی این شهر فقط کسایی که اینجا زندگی میکنن اجازه دارن بیزینس داشته باشن. به خاطر همین برخلاف اون یکی ایستگاه‌ها که تمام مغازه‌های نزدیک ایستگاه و همچنین خود اسکله توسط کمپانی‌های
این کروزا اداره میشه و در واقع صاحبش همون کمپانی‌ها هستن یا اجارهش کردن و همه کسی که اینجا کار میکنن فصلی میان اینجا کار میکنن، از طرف خود کشتی کروزا میان اینجا کار میکنن. اینجا برعکسه، اینجا فقط محلی‌ها این بیزینس ها رو دارن، فقط محلی‌ها اینجا کار میکنن و میگفتن که خب این مزیت رو داره که هرچی اینجا خرج کنی مستقیم داره به اقتصاد محلی خود این شهر سیتکا کمک میکنه که توی تابستون خیلی بهش احتیاج دارن، به خاطر اینکه زمستون دیگه خبری از توریسم نیست و دیگه هرچی الان جمع کنن باید اون موقع هم استفاده بشه. افتخار میکردن به اینکه تمام پولی که توریست‌ها اینجا خرج میکنن مستقیم میمونه توی همین جزیره، توی همین شهر و به اقتصاد محلیشون کمک میکنه. هر چقدر سوار شدن توی کروز برای اروپا رو بهتون پیشنهاد نمی کنیم، اما برای آلاسکا و جزایر کارائیب بهتون پیشنهادش میکنیم، به خاطر اینکه کروزها خیلی نزدیک به شهرها وای میستن و کلا از قسمت کروز تا خود مرکز شهر فقط 10 دقیقه 20 دقیقه رانندگیه و خیلی راحت میتونین این ایالت آلاسکا رو بچرخین، بگردین، روز کامل رو توی منطقه‌های مختلفش داشته باشین. ولی توی اروپا کروزها خیلی دورن از مرکز اصلی شهر، باید 2 ساعت رانندگی بکنیم. اما برای آلاسکا و جزایر کارائیب که جزایر کوچولو هستن به شدت پیشنهادش می‌کنیم. حالا بریم سوار شیم. ما همین جوری که امروز داشتیم میگشتیم، همین جوری داشتیم با هم دیگه بررسی می‌کردیم که واقعاً چقدر روش بهینه‌ایه سفر به آلاسکا با کروز. الان تمام این شهرهایی که ما اومدیم اگه کسی با پرواز بیاد آلاسکا واقعا خیلی سخته بیاد اینجا رو بگرده، چون فقط از راه آبی میشه اومد یا با هواپیماهای کوچولو و آدم از دیدن پایتخت آلاسکا جونو یا این پایتخت سابقش سیتکا از اینا محروم میمونه اگه فقط با پرواز مثلا از جای دیگه آمریکا پاشه بیاد شهر انکورج که شهر بزرگش و فرودگاه داره و اینا. واقعا الان ما اینجوری خیلی تجربه کاملتری تونستیم داشته باشیم و هر روز صبح بیدار میشیم میریم یه جای جدید. خیلی این روش رو برای سفر به آلاسکا پیشنهاد می‌کنم. و من با وجود اینکه 2 بار پیش اومده بود با دوستامون بیایم آلاسکا، ولی اونا می‌خواستن با پرواز بیان، هوایی بیان، این برنامه رو لغو کردیم، کنسل کردیم، با اونا نرفتیم. به حسین میگفتم همه کسایی که آلاسکا رو چه با پرواز اومدن چه با کروز میگن 100% با کروز تجربهش خیلی بهتره، مخصوصا اینکه خیلی مناظر زیبایی رو می‌بینیم توی راه و واقعا هم الان خیلی خوشحالیم که کروز رو انتخاب کردیم و تمام دوستامون هم واقعا براشون این قضیه جذاب بود. جزیره رو ببین، گفتش که اینجا انقدر جزر و مد آب زیاده که بعضی وقتا به این جزیره ها که کوچولوها میگن ماجیکال آیلند، به خاطر اینکه جزر و مد آب به اندازه میاد پایین که یه راهی به وجود میاد مثل شبه جزیره میشه و به مینلند، همین زمین اصلی، راه پیدا میکنه و مردم میتونن پیاده مثلا از اونجا برن وارد این جزیره ها بشن. ولی زمانی که آب میاد بالا یهو 12 فیت آب میاد بالا، روی این تیکه ها قرار میگیره و دوباره میشه جزیره. امروز اومدیم غذای تم کجا رو بکنیم؟ ایتالیا. آره. یهو دیدیم این بارسونا با رقص و آره با تم یونانی با رقص و خیلی خوشحالانه اومده از کنارمون رد شدن. خب بچه‌ها غذای ایتالیایی تا حالا چطور بوده اپتایزرتون؟ اسمشو نمیدونیم ولی این که خیلی خوب بود. این گوشته. چطور بوده؟ غذات خوب بود؟ خیلی داری می‌خوری. برامون حالا برقصن. مانگارنا. آقا خوش به ما رقصیدن. این چه ورزشه؟ خوشش به این میز بغلیه بود که این میز بغلیه گناه نکنه. بغلی بود که به گناه نیفتن. بچه آمیش هستن از دهکده آمیش، برابکس آمیش. امشب شب دهه 70، خیلی ها سعی کردن که شبیه تیپ دهه 70 بزنن. انقدر دنبال بهونه بوده بپوشتش که اومده برای اکسترمیست پوشیدته. آقا کی تو دهه 70 این لباس رو میپوشیده؟
رسیدیم به روز 6م و توقف 4ممون توی مسیر کروزمون توی آلاسکا. این دفعه توی شهر اسکاگوی توقف داریم که مثل بقیه شهرهایی که توی این مسیر وایسادیم ویژگی‌های منحصر به فرد خودشو داره. این شهر به عنوان درگاهی به معادن طلا معروفه. پشت سرم می‌بینید که نوشته ماینرز جیمز و کلا توی این شهر پر طلا فروشی و فروشگاه‌های سنگ‌های قیمتیه. داستانی که پشتش هست اینه که همونطور که قبلا گفتم آلاسکا مدتی بعد از اینکه آمریکا از روسیه خریدش و روسیه فکر می‌کرد که اینجا هیچ رونقی نداره و سود نداره براشون، اینجا طلا کشف شد. حالا یکی از جاهایی که طلا کشف شد همین اطراف شهر اسکاگوی بود و میگن که اولین بار مقدار طلایی که کشف شده بود فقط به اندازه یک گلوله تفنگ بوده و به خاطر همون مقداری که کشف شد این خبر پخش شد و این ذهنیت فراگیر شد که اینجا پر معدن طلاست و یه عالمه آدم هجوم آوردن به این ناحیه که بیان دنبال طلا بگردن و به خاطر همین بهش میگن گولد راش. حالا این منطقه‌ای که توش معادن طلا وجود داشت بین آلاسکای آمریکا و یوکان کانادا مشترک بود. یه دونه قطار کشیدن از آلاسکا تا یوکان و همچنین مرزای بینشون که یه ذره مبهم بود اومدن مشخص‌تر کردن، مرزکشی رو دقیق‌تر کردن و این قطار مشترک اینا رو میرسونه به معادن طلا و به خاطر همین اینجا به عنوان درگاه این معادن به حساب میاد. این شهر 1200 نفر فقط جمعیت داره ولی اولین شهریه که توی آلاسکا که میگن اینکورپوریت شده، یعنی اینکه یه قدم بلندی بوده به سمت فرایند ایالت شدن آلاسکا. قبل از اون کنترل تامش دست دولت مرکزی آمریکا بوده، اینجا ایالت نبوده، یه منطقه آمریکا بوده، خودمختارم نبوده، همه کنترل محضش توسط دولت مرکزی بوده. وقتی که یه شهر اینکورپوریت میشه یعنی اینکه میاد یه دولتی برای خودش تشکیل میده، یه شهرداری ایجاد میشه، حالت شهری پیدا میکنه، از حالت ستلمنت یا از حالت شهرک وابسته به یه حالت شهری تری تبدیل میشه، میگن اینکورپوریت شده و از این لحاظ اولین شهر رسمی آلاسکا است و قدمی به سمت تبدیل شدن آلاسکا به یه ایالتی که فرماندار و حالا انتخابات و اینجور چیزای خودشو داشته باشه. هرچند که به این معنی نیست که مستقل باشه از دولت مرکزی، ولی به این معنیه که یه لولی از اداره خودشو داشته باشه. جاذبه هایی که این ناحیه داره یکیش همون قطار تاریخی هست که 125 سال پیش ساخته شده. 120 مایل یعنی حدوداً 200 کیلومتر میره تا یوکان کانادا. میشه رفت و یه قسمتایی از اون قطار دید که مناظر فوق العاده زیبایی داره که به زودی میبینید و همچنین یه سری فعالیتایی داره که میرن مثلا دنبال طلا میگردن و دوستامون الان یکی از اکسکرژن‌های کشتی یعنی فعالیت‌های کشتی رو دارن تو شرکت میکنن. گفتن که پیدا کردن طلا گارانتی شده است، تضمین شده است. بریم ببینیم واقعا پیدا میکنن یا نه. بعد از اینکه به پروانه و نوید دوباره رسیدیم داستان اونا رو هم میشنویم. این شهر چون که معروفه به معادن طلا، فعالیتاش هم کلا حول همین چیزا چیده شده و توی شهرش هم که راه میری دیگه خیلی از مغازه هایی که پیدا میکنی طلا فروشی هستن و راجع به همین گولد راش هستن که پدیده هجوم آدما برای پیدا کردن طلاست و این کلوندایک اسم پدیده‌ایه که آدما اومدن اینجا و دنبال طلا گشتن. یه ویژگی جالب دیگه هم که در مورد این شهر وجود داره اینه که بهش میگن شهر آفتابی آلاسکا، به خاطر اینکه برخلاف اکثر شهرهای آلاسکا که بخش عمده‌ای از سال داره بارون میاد، اینجا بارون خیلی کمتری میاد و به خاطر این بهش میگن شهر آفتابی. حالا شرایط جغرافیاییش طوریه که ابرا کمتر به اینجا میرسن و بارون کمتر میاد. هرچند روزی که ما اومدیم یک کم بارونیه و هوا کاملا ابریه. الان اگه احتمالاً بری توی شهر دیروزی اونجا خیلی خیلی بیشتر از اینجا داره بارون میاد، ولی اینجا یه بارون خیلی ملایم و لایتی داره میاد و به زودی هم احتمالاً قطع میشه. This is the dredge, 1937 until 1954. And in those 17 years, this dredge pulled the equivalent of $82.5 million of gold. 1/10 of 1% of all gold found in placer mining has been found in nugget form. Usually comes in the form of dust or flake, those itty bitty bits that hide in the bottom of our tanks. Take your pan, fill it up with water, and we're gonna do a little thing I call agitate. Check it back and forth.
shake it forth and back. Back, forth, again and again. As you're shaking it back and forth, any gold that's inside that dirt will be unlocked and sink to the bottom of the pan. You're gonna take that pan to that golden crease at the bottom, hold that pan about a 45-degree angle. You'll know it's 45 degrees when you're pouring out the water stops pouring. Then you're gonna dunk it down, pull it straight back up. Press that finger hard as you can on that spot. I promise you won't break the pan, you won't break the gold. After you press down on it, pull it back to reveal gold right there at your fingertips. Because if you drop this gold and it lands in the pan, you can just pick it right back up again. I'm allergic to you. Stay away from me. Here, let me see. خب بچه من طلا پیدا کردم همونطور که مشاهده میکنید. من دیگه برنمیگردم کروز، از همینجا مستقیم میرم جزایر قناری. نوید رفت کافی بخوره. I found gold. See? You got gold? Oh, very good. Yes. Of course. Struggling? I'm rich. داریم با این شاتلا میریم سمت قطارمون که یکی از اکسیشن‌های امروز. جمعمون جمعه، داریم میریم سینک ریلوی رو ببینیم. چطورین بچه ها؟ بریم ببینیم مسیر گولد راش آلاسکا چه شکلیه. قطارش هم خیلی از این مدل‌های خیلی قدیمیه. عجیق است، مال 125 سال میشه. 125 سال. البته مسیرش 125 سال است. بعید میدونم این واگن شاید مثلا 80 90 ساله باشه. نه واگنش هم قدیمیه ولی مثلا 80 90 سال. حالا با شاتل اومدیم مرکز شهر اسکگوی که این شهر شلوغ و باحال رو ببینیم. البته شلوغیش مال توریستاست. دیدین که چقدر کشتی کروز اومده اینجا امروز پارک کرده.
خیلی از ساختمان‌هایی که تو این شهر می‌بینیم دقیقاً ظاهر همون سال حدود 1900 میلادی خودشونو دارن و حس و حال عصر گلد راش رو به آدم میدن. مثلا این یکی ساختمونی که می‌بینین به عنوان عکس برداری شده ترین ساختمون کل ایالت آلاسکا شناخته میشه. یه چند نفر از اون آدمایی که اومده بودن اینجا برای گلد راش و کشف طلا با هم دیگه تصمیم میگیرن که حالا که اینجا همه دور همیم چرا نیام یه دونه کلوب مردونه بزنیم برای مسابقات و بازی‌ها و فعالیت‌های دیگه. اسمشو میذارن Arctic Brotherhood Hall. این نقشه‌ای هم که از توی همین ساختمونی که الان شده ویزیتور سنتر بهمون میدن نشون میده که چه ساختمونای اوریجینال دیگه‌ای توی این مرکز شهر میشه پیدا کرد و کاربرد هر کدومشون چی بوده. مثلا الان همین ساختمونی که اینجا می‌بینین رد آنین سالون خودش یکی از مواردی هست که ساختمون اوریجینال مال سال 1898. میتونی تصور کنی که اون زمان که کلی آدم اومدن با یه شور و اشتیاق کشف طلا پولدار شدن و آغاز یه زندگی جدید توی این خیابونا راه میرفتن، دقیقاً با همچین ساختمونایی روبرو بودن و همچین جاهایی عبور و مرور میکردن و حس و حال اون موقع رو میتونی توی این خیابونا حس کنی. و این ساختمون رد آنین سالون هم یه دونه سالن رقص بوده در واقع و طبقه بالاش هم مثل این که فاحشه خونه بوده، نوشته working girls. الان اینجا رو کردن رستوران. موسیقی که پخش میشه قشنگ طوری انتخاب شده که حس و حال همون موقع رو بده. و اونجا هم نوشته که تور براثلش یعنی فاحشه خونه‌ش رو میتونی با $20 داشته باشی. پس درست حد زدم، طبقه بالاش فاحشه خونه بوده قبلا. Very youthful and you folks can feel free to flash it all you want. But I'll hold the pose for you. این وسط هم که سالن رقص بوده که الان شده رستوران و ملت نشستن دارن غذا میخورن. همه اینا تیپ اون موقع. Hey! Wow! You look so classic, man. Nice outfit. You ready? You ready? Yeah. Give it a little rum. Give a little rum. A little rum. Yeah. Feel that? Is there a rabbit supposed to come out? I got it. Oh, nice. You get back in there now. Wow. Nice trick, man. Nice magic trick. خیلی بامزه بود. قشنگ اینا همه لباساشون رو طوری پوشیدن که حس و حال همون موقع رو بدن. خیلی رستوران باحالیه. این هم یکی دیگه از ساختمونای تاریخی این شهره که قبلا ایستگاه همین قطار معروفش بوده که از اینجا میره تا یوکان. چقدر خوب و سالم نگهش داشتن، قطعا رنگش کردن، بازسازیش کردن، ولی همون ساختمونو به همون شکلی که قبلا بوده اینجا نگه داشتن که باز بتونی حس و حال اون موقع رو داشته باشی. کنارش هم قطارها رو گذاشتن، قطارهای تاریخی با پشت زمینه این کوههای برفی فوق‌العاده زیبا که همه با همدیگه آدمو ببرن توی فضای قدیم و حس و حال اون موقع. این خیابون اسمش هست خیابون برادوی، مثل برادوی نیویورک اسمگذاری شده. خیلی خیلی حس و حال قشنگی داره راه رفتن تو این خیابون. انقدر من دارم لذت میبرم از قدم زدن اینجا که واقعا حد نداره. بعد همینجوری بار و رستورانای باصفا، بیزینس‌های کوچولو، فروشگاه‌های بامزه همینجوری توی این خیابون پرن و می‌بینی. حالا بریم داخل این رستوران هم ببینیم. چه بوی سوشی میاد اینجا.
اینجا یه موزه تاریخ آلاسکا داره، مجانی هم هست. به اینا میگن چاقوی برف. اسکیموها ازش استفاده میکردن برای ساختن پناه از باد توی برفا. جالبه بعضیا میگن کلمه اسکیمو رو استفاده نکنین چون بعضیا خوششون نمیاد، ولی اینجا خودش کلمه رو نوشته. ما که آخر نفهمیدیم چی درسته چی غلطه. اینجا هم نوشته 2000 سال هنرهای اسکیموها رو اینجا به نمایش گذاشته. باورم نمیشه که دارم اینو میگم، ولی واقعا اینجا یکی از زیباترین و لذت بخشترین جاهاییه که تا حالا تو عمرم توش قدم زنی کردم. چقدر دارم لذت میبرم از راه رفتن تو این کوچه های شهر سکگوی آلاسکا با پشت زمینه کوهستان و طبیعت فوق‌العاده زیبا. اینجا الان یه نشنال پارکه، یه پارک ملیه که وسطش یه شهره با کلی منظره کوهستان، برف، آتش فشان. واقعا اصلا برام خیلی جالب و عجیبه. هم حس و حال قدیمی داره، هم حس و حال امروزی داره، هم فوق‌العاده بکره، هم در این حال فوق‌العاده رنگارنگ و توریستی هم هست، ولی اونجوری احساس نمی‌کنی که توریستا اومدن خرابش کردن. کلا اصلا یه ترکیب فوق‌العاده منحصر به فرد و جالب از تمام ویژگی‌هایی که یه جا رو میتونه برای آدم جذاب کنه. من واقعا دارم حظ میکنم از راه رفتن توی این شهر. و کشور دیگه معمولا یه سری ویژگی‌هایی دارن که اونا رو خیلی مجزا میکنن، منحصر به فرد میکنن نسبت به آمریکایی که توش زندگی میکنم و هر روز دارم تجربهش میکنم. ولی واقعا من احساس میکنم که آلاسکا اولین باریه که دارم توی آمریکا سفر میکنم و اصلاً احساس نمی کنم که توی آمریکا هستم. انقدر برام همه چیز جدیده، همه چیز جالبه، انقدر که حس و حال منحصر به فردی داره. واقعا تجربهشو برام شبیه این کرده که دارم کاملا به یک کشور جدید سفر میکنم. تا حدی توی هاوایی هم این حسو داشتم، ولی الان احساس میکنم که آلاسکا حتی از هاوایی هم منحصر به فردتره توی آمریکا و واقعا تبدیل شده به یکی از جاهای مورد علاقه من برای سفر توی دنیا. البته توی فصل تابستون الان که هوا به نسبت خوبه. از دوبایای معروف همین شهره که حالت یه نون داغ اینجا درست میشه، مثل پیراشکی که نمونه، نه شکر هم میزنه. شکرش کار شکر رنگیه، براون شوگره، ولی سطحش رو ببینین چه خبره. همینجوری تا اون ته هم رفته ها. حالا من نمیرم بیرون، ولی یه 10 دقیقه ما تو صف بودیم تا وارد شیم. در ضمن اسم این پیراشکیش هم گذاشته آلاسکن فرای برد، نون سرخ شده آلاسکایی. ببینید چقدر صفه فقط براش. خوشمزه بود، اما مزه پیراشکی خودمون میده. ببینید این سنگا بهش میگن سنگای شفق قطبی یا نورتن لایت و توی آلاسکا اینا خیلی زیاد و خیلی سنگای محبوبیه. خیلی میان اینجا از این سنگای نورتن لایت میگیرن. خیلی خوشگله. اینجا یه شو 1980s، بعد پاشون انداختم بیرون، میگن که اگه بیاین شو رو ببینی اون یکی پامون هم میبینی.
توی همین دهکده ویلیجی که هستیم، روستایی که هستیم، یه تئاتر وجود داره که یه نمایش 98 نمیدونم 98 چیه، ولی اون خانمایی که دیدیم لنگاشون آویزون بود لنگاشون ما رو تحریک کردن که گفتن میخوام اون یکی لنگم ببینیم بیاین داخل. آره بعد فرناز گفت بریم اون یکی لنگشون رو ببینیم. فرناز بگو چرا دوستش ببینیم. جالب بود تو. بعد دیگه پاشدیم اومدیم داخل، قیمتش هم $30 بود. دیدیم وقت داریم 1 ساعت هم بیشتر نیست دیگه، پاشدیم اومدیم. گول اون یکی پاها رو خوردیم. آره شما گول نخورید. میذاریم توی ویدیو که شما ببینید، سری بعدی اومدی نخواید دوباره بیاین پول بدید. داخل تئاترش، تئاتر کوچولو محلیه، نقلیه. آره این آقا هم داره برامون زنده پیانو میزنه. از همون طبقه بالا اومدم. You're gonna love this. Never forward, never bold, not too hot and not too cold, but the very thing I'm told that in your arms you'd like to hold. Ta-ra-ra-boom-dee-ay, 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 ta-ra-ra-boom-dee-ay. We'd like it known and understood, though free as air, we're never rude. Woo! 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 Ta ta ta! Hey! La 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 la! Wee! Hi there! Dun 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 dun! Yip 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 yip! Dun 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 dun! Yup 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 yup! Ooh la la! Ooh la la! Hello! This is my favorite part. You're gonna love this. Aha! Woo! Woo! Wee! Now you understand that, and do the can, picking up our sweet scams, up without a doubt we can. Sing a foul kicker! منو کشیدن آوردن جلو جز آدینس، ایشونو ول کردم منو چسبیدم. من این بغل ساحل You said I should stay in my own profession. I think you should stay in your own profession. 100. ما رفتیم کلی لباس خریدیم که روش نوشته بود آلاسکا Now is made in Pakistan. ایشون پیدا کرد، ساحل فهمید که لباسایی که خریدیم با مارک آلاسکا لباس خریدیم پاکستان تولید شده. از اون ور دنیا فرستادن اینجا ناکجا آباد آلاسکا. آره قراره لباسامون رو مچ کنیم. رفت پاچمون. حسین و ساحل لباسای میدی پاکستان خریدن. آره نگاه اینجوری رفت تو پاچمون. لباسی که حسین آره لباسی که پوشیده انقدر از این پرزا داده که دیگه لباس قبلی حسین هم سفید کرده. منو فرناز لباس مچی پچی گرفتیم، ساحل و حسین هم یه لباس. خب برگردیم دیگه سمت کروزمون. این شهر واقعا کوچولو بود، کلشو آره دیدیم. توی یکی از قشنگ‌ترین شهرهاییه که تو زندگی می‌کنم. منم همینطور، واقعا شهر جذابی بود. برگشتیم توی کشتی و من هنوز در کمال ناباوری از این همه زیبایی که امروز دیدیم و هنوز داریم میبینیم. و الان توی عرشه کشتی طبقه 11 غذامونو خوردیم. آره یه غذا زدیم و الان با چایامون اومدیم اینجا که به لذتمون ادامه بدیم. خیلی قشنگه، اصلا فوق‌العاده. یکی از قشنگترین استاپ‌هایی بود که تا به امروز داشتیم. به نظر من که شهر محبوب من توی آلاسکا شده تا الان اسکاگوی. هم من اسکاگوی رو خیلی دوست داشتم، هم جونو. این مناظرش نروژی و سوئیسی تره. آره دقیقاً. اون مرکز شهرش هم قشنگ‌تر بود. خیلی باحاله. حالا بیاین اتاق فرنازینا رو نشونتون بدم.
طبیعی رو ببینیم. به به لابسترا رو یه لابستر تیل گرفتیم. امشب بالاخره هر 10 تامون با هم سر میز شامیم و غذای مخصوص امشب لابستر تیل. لابستر. بچه ها همه لابستراتون رو گرفتین دیگه. Everyone got their lobster? You got your lobster? Yeah. مهم اینه که سفارش داده باشید. به بعضی هم ریترنی دادن. یک بار لابستر اینجور خورده شده به وقتی که صدف کردن. ولی جایگزین میارن براش. معمولا لابستر و اینا رو با قیمت $20 $30 گرونتر توی منو میدن، ولی دیگه امشب یه شب خاصه، فکر کنم به خاطر پورتافیلای دیگه اومدن لابستر رو اولین دیش رو مجانی کردن. از دیش‌های بعدی از غذاهای دوم به بعد دیگه مخصوص. آره حتی $17 اضافه از شبای دیگه امشب کلا میتونی راحت ما که پول داریم. با کد پرژن با کد پرژن اکسپلورر میتونید لابستر مجانی بگیرید. رویان کانادی هم بگید. آقا دسر رو ببینین چیه. فکرم لاوا کیکه، خودشون گذاشته بودن و اسم وارم چاکلت موس، ولی خیلی شبیه به شبیه لاوا کیکه. دست از بچه نگاه کن. اینم موس والناته و گردو، موس گردو و این پاپکورن. اینم خیلی خوبه. کلا غذاها و دسراشون عالی بوده. امروز روز ششممونه توی کشتی و قرار نیست توقفی داشته باشیم، قراره روی کشتی بمونیم و از اینجا مناظر زیبای خورده های یخ و گلیشیر و یخچال‌های طبیعی رو ببینیم. اینجا الان یه حدود 2-3 ساعتی وای میستیم و بعد دیگه حرکت میکنیم به سمت مناطق بعدی. چقدر زیباست این کوه ها رو اصلا ببین، فوق‌العاده. الان پروانه و نوید با فروکس قشر اشرافی دارن با این کشتیه میرن نزدیکتر بشن به گلیشیرها و قراره برای ما هم فیلم بگیرن. ما هم با کشتی خودمون میریم یکم نزدیکتر میشیم. این هابر گلیشیر طویل ترین یخچال طبیعی کل آمریکای شمالیه و بهش میگن گالوپینگ گلیشیر به خاطر اینکه همینجوری انگار داره اقیانوس رو قورت میده و بزرگتر میشه و برخلاف خیلی از یخچال‌های طبیعی دیگه که الان دارن میرن به سمت عقب و کوچیک‌تر میشن، این هابر گلیشیر همچنان داره بزرگتر میشه. این یخچال هابرد انقدر همیشه در حال پیشروی و عقب نشینی و حرکته که بعضی وقتا میاد راه این آبدره‌ها رو مسدود میکنه. مثلا تو همین دهه‌های اخیر 2 بار اومده راه 2 تا آبدره رو بسته و تبدیلشون کرده به دریاچه و کل اکوسیستم آبزیای اونجا رو تحت تاثیر خودش قرار داده. دوستامون اومدن با لباسای مچی پچی. ساحل و حسین مچی پچی شدن، من و فرنازم که دیگه لباسامون رو با هم حسابی مچ کردیم. مچی پچی. آره امروز که روی قایقیم دیگه قراره کلی عکس بگیریم، گفتیم لباسای آلاسکاییمون رو بپوشیم که با هم گرفتیم دیروز از اون جزیره قبلیه. ولی چقدر خوشقدر زیباست. یخا رو ببین. اون رو ببین فیروزه‌ایه. یخا مثل نیلوفر آبی هست. یکی رو ببین چقدر خوش رنگه. یخو ببین، گرداب یخه. گرداب یخه. این برم هست. صدای غیرت صدا میداره. انگار داره با همزن یخا رو هم میزنه خورد میکنه. اوه بچه ها برامون یخ گلیشر آوردن. مارگاریتای گلیشره. چه رنگی داره. او مای گاد. ببینم چه مزه ای داره واقعا. چه الکی میگی؟ این واقعا مارگاریتاست. یخش گلیشره. چقدر جالب مارگاریتای واقعا با یخ گلیشر. چه جذاب. چه یخ خوشمزه ایه.
بچه ها دوستان از خانواده روز فامیلی قایقشون رسید. اشراف زاده ها هستن. نفری $500 دادن رفتن جلو به خاطر اینکه اینا پول بدن ما رو کشتی نبرد جلو که مجبور شن آدمایی مثل اینا $500 پول بدن نفری که برن نزدیکتر. میبینی اصلا گن زدن تو بیزینس کشتی. نگاه کن شما خجالت نمیکشی باعث شدین که کشتی ما رو نبره جلوتر. اگه افرادی مثل شما نبودن همه با هم میرفتیم ولی به خاطر اینکه این افراد هستن که $500 میدن حاضرن بدن. آره ما اینجا دیگه از دور ببینیم. تنبل چیه؟ ما اشراف زاده نیستیم مثل شما. نه ما اشراف زاده نیستیم. از این پولای الکی نمیدیم. ما می‌خواستیم ساپورت نکنیم که کشتی خودش مجبور شه ما رو ببره جلو ولی نبرد به خاطر شما ها. ما بریم ویدیوهای بچه‌ها رو حالا ببینیم. Happy birthday to you. تولدت مبارک. تولدت مبارک. All right, here we go. Yeah, baby. Here they come. Happy 4th of July. Little party in the USA. ساعت 10:30 شب توی آلاسکا. ببینین چه نور و صفایی. این دیگه تهش این خورشیده میتونه بیاد یه انگشتی بزنه به این نابه و دوباره بره بالا. نگاه کن اینقدر با اون مشقت پشتون شیشه داشتیم پول میگرفتیم. چه سفری کردی اینجا؟ 10:30 شب آلاسکا باورتون میشه؟ رسیدیم به پایان مسیر کروزمون و اینجاست که دیگه قراره با بچه ها خداحافظی کنیم با یه سری از بچه ها، اشرافیا، نوید و پروانه و دوستای عزیزمون محمد و الناز با همون تا آخر سفر هستن. اشرافیا تا لحظه آخر هم میخورن که اینا بچه‌های نیمه راه نیستن ولی اونا سریع دارن برمیگردن. ای بابا خیلی کارتون زشته. الان می‌خوایم بریم چکینا رو چمدونا رو بگیریم دستمون رو بکشیم دنبال خودمون تا شب تو فرودگاه. چرخش هم شکسته. آخ خانواده روز دیگه طردتون کردن. از خود پاشدیم همش رویا بوده. چقدر خوشگله اینجا. نگاه سبزی کوهو ببین چند تا رنگ عوض میکنه. چقدر قشنگه. این هم از صحنه پایانی در راهروهای کشتی. همین الان شروع کردن اتاقا رو دارن همه رو تمیز میکنن آماده میکنن برای کروز بعدی. همین مسیر رو الان برعکس از شهر سوارت که الان رسیدیم
میره تا ونکوور دوباره و این رفت و برگشتا رو همینجوری توی تابستون ادامه میده. خب از بچه‌ها خداحافظی کرده بودیم ولی الان دوباره دیدیمشون. بچه‌ها با پدر و مادر نامزد روز خداحافظی کردیم. اومدیم تو صف عادیا و ای بابا مگه به خانواده روز ساک مجانی نمیدن؟ چرا آخر عاقبتت خیر باشه. این آخر عاقبت. خداحافظ بچه‌ها. خداحافظ. تا سفر بعد. میس یو. زود می‌بینیمتون. قربونتون. خداحافظ. رسیدیم به پایان مسیر 7-8 روزمون با این کشتی کروز. توی شهر سوارد آلاسکا پیاده شدیم. دیگه از اینجا مسیر رو به مدت 3 روز قرار خودمون خارج از کروز ادامه بدیم. میریم که شهر سوارد، شهر بندری مینلند آلاسکا رو با هم ببینیم و بعدش انکورج که یکم وسط‌تره. اونجا رو با ماشین اجاره‌ای میریم و مهمترین شهر آلاسکا، پرجمعیت ترین شهر آلاسکا رو هم با هم دیگه میبینیم. همه اینا رو میذاریم توی ولاگ بعدی و ولاگ آخرمون از آلاسکا. اگه تا اینجا ویدیو لذت بردی با یه دونه لایک از کانالمون حمایت کن و سابسکرایب کن که ویدیوی بعدی رو هم از دست ندی. تا ولاگ بعد. بدرود.